سلام، امیدوارم کارتون عالی عالی باشه و مثل همیشه با قدرت در حال اپلای کردن و زبان خوندن و به حال پیشرفت رو به جلو باشید. تو این ویدیو میخوام راجع به یکی از بحثای خیلی خیلی داغ این روزای دنیای حالا علم و بحثای آکادمیک صحبت بکنم و اونم چت جی پی تی هستش. چت جی پی تی تقریبا حدود 2 ماه هستش که آنلاین شده و خیلی سریع همه جا نفوذ کرده و خیلی دارن راجع بهش صحبت میکنن. خیلی خیلی کاربردهای شگفت انگیزی داره، حالا توی هر زمینه‌ای هم میتونه به شما کمک کنه. کلا اگه کار شما این باشه که یک متن در واقع بهش بدید، یک تکست بهش بدید و تکست بخوای تحویل بگیرید، میتونه بهتون کمک بکنه و این میتونه شامل طیف وسیعی از کارها باشه که حالا تو این ویدیو میخوایم اول از همه ببینیم که چت جی پی تی چیه، چطوری ثبت نام کنیم و استفاده کنیم. ما یه چند تا کاربرد خیلی مفید توی بحث خود ما، بحث کانال من، که حالا مثلا موضوعات زبان خوندن و اپلای کردن و این مقدار بحثای نرم افزار و اینا، ببینیم که چطوری میتونیم از این هوش مصنوعی قدرتمند استفاده بکنیم. من تا قبلش اگه تازه وارد هستین تو این کانال، من بهفن هستم، دانشجوی دکترا دانشگاه مکمستر کانادا. اگه محتوای این کانال رو دوست داری حتما کانال رو سابسکرایب بکن و اون زنگوله رو هم بزن تا اینکه ویدیو جدید اومد بهت نشون داده بشه. خب بریم راجع به چت جی پی تی صحبت بکنیم که ببینیم آقا اول اصلا چیه این قضیه. ببینید کلا چت جی پی تی یک مدل زبانی هستش، اصطلاحا لنگویج مدل هست، که میتونه زبان انسان رو متوجه بشه و همون رو تولید بکنه، مشابه همون رو تولید بکنه و به پرسش هایی که مثلا حالا هیومن انسان ازش میپرسه جواب بده. و حالا شیوه به دست آوردنش، شیوه در واقع درست کردن این مدل رو که من نمیدونم، من خب مهندس عمران هستم و حالا با دید سازه‌ای، ولی جوری که فهمیدم اینطوری که حجم وسیعی از متن ها و تکست های موجود رو بهش دادن، به این مدل خوروندن اصطلاحاً، و این مدل حالا تونسته زبان رو یاد بگیره، گرامرش رو یاد بگیره، حالا هم انگلیسی هم فارسی و زبانهای دیگه، و همون زبان رو تولید بکنه و کلن بخواد به هر حال به سوالهایی که انسان میپرسه جواب بده. به این صورت شیوه دسترسی بهش چطوریه؟ ببینید شیوه دسترسی بهش خیلی راحته، منتها حالا یه باگ کوچولو داره که وسطش توضیح میدم. کلن کافی برید توی گوگل چت جی پی تی رو تایپ بکنید و وارد سایتش بشید، همون لینک اولی که براتون میاد، سایت اوپن ای آی، وارد سایتش بشید. یه ثبت نام داره که ثبت نامش فقط آدرس ایمیل از شما میخواد، کافیه تایید ایمیلتون رو انجام بدید. و اینکه حالا یه استپ، یه باگی که این وسط داره، تایید شماره تلفن هستش که متاسفانه شماره تلفن ایران تا این لحظه که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم هنوز جزو سرورهاش نیست. شما اگه شماره موبایل خودتون تو ایران بزنید ارور میده که میگه این تو دامین ما نیست و اصلا اینا رجیستر نشده هستش و اینا، و نمیشه تو ایران به صورت مستقیم بهش دسترسی داشت. مونتا کاری که خیلی بچه‌ها کردن اینه که شماره مجازی میرن میگیرن. حالا من سایت نامبرلند رو اینجا میذارم عکسشو. خیلی بچه‌ها تو اینستاگرام بهم پیام دادن که آقا ما رفتیم این سایت شماره مجازی گرفتیم و اوکی شده و به چت جی پی تی دسترسی پیدا کردیم و میتونیم ازش استفاده بکنیم. کلا کافی یک بار فقط این تایید شماره موبایل رو انجام بدید با همون آدرس ایمیلی که ثبت نام میکنید و دیگه غیر از اون دیگه نیازی بهش ندارید. ولی حالا بریم وارد صفحه اصلی چت جی پی تی اگه بخوایم بشیم. کلا اینطوریه که شما یه باکس کوچولی اون زیر هستش، فقط کافیه تایپ بکنید اون تو و حالا جواب ها رو چت جی پی تی بهتون بده و حالا بر اساس اون جواب ها رو قضاوت بکنید که ببینید خوب هستش یا نه. یه نکته قبلش اینجا بگم که کلا هر جوابی که این AI بهتون میده، اون در نهایت اون جاجمنت خودتون، اون قضاوت خودتون رو هم مبنا قرار بدید و بعدش از اون جواب استفاده بکنید. حالا اگه مثلا دارید ایمیل میزنید به یه نفر، دارید یه ابسترکت مقاله ای رو ازش میگیرید، یا مثلا دارید کد مثلا ازش میپرسید، حتما اون قضاوت خودتون رو هم بعدش مبنا قرار بذارید. خیلی کورکورانه اون متنی که چت جی پی تی بهتون میده رو کپی پیست نکنید و نفرستید. ولی خب این چه جالب اینه که همه این کارهای چت جی پی تی میتونه بکنه که الان چند تا مثال اینجا براتون میذارم. ببینید موضوع اولی که میخوام مثال بزنم راجع به بحث زبان انگلیسی هستش، کلا چه مدل کمکی میتونیم ازش بگیریم. چند تا مثال ساده رو بهتون نشون میدم. ببینید مثال اول، مثلا شما میتونید بهش بگید که آقا یک رایتینگ تافل یا آیلتس برام بنویس و بهش توضیح هم بدید که مثلا رایتینگ باید 4 پاراگراف داشته باشه، پاراگراف اول اینترودکشن، پاراگراف آخر سامری و 2 تا مین بادی هم برام داشته باشه. که خیلی میبینید خیلی دقیق رایتینگ رو براتون مینویسه و کلا میتونید به عنوان یک ابزار برای یادگیری زبان انگلیسی مدل مثلا سمپل رایتینگ، بعضی بچه‌ها مشکل دارن ما نداریم یا نمیتونیم پیدا بکنیم، میتونید ازش استفاده بکنید. یه سوال دیگه‌ای که خیلی میتونه تو زبان خوندن بهتون کمک بکنه اینه که گرامر جملات رو ازش بپرسید. آیا مثلا این جمله از نظر گرامری درسته یا نه. همینجوری مثالی که می‌بینید، من مثلا نمونه ازش پرسیدم که آقا این مثلا he will comes soon مثلا آیا درست هست یا نه، که توضیح داده که نه، بعد از will مثلا باید فعل وسط ساده بیاد. خیلی راحت شما اگه یه جمله مثلا می‌خواید توی رایتینگی بنویسید، نمی‌دونید شک دارید این جمله درسته یا نه، به جای اینکه برید تو اینترنت سرچ بکنید، حالا تو گوگل سایت‌های مختلفو بخونید
یا اینکه برید کتاب گرامر رو ورق بزنید که دیگه این تقریبا فکر کنم کتاب ورق زدن یه کار خیلی قدیمی باشه دیگه، فکر نکنم با توجه به این هوش مصنوعی که اومده این روزا کسی به کتاب ورق بزنه یا داکیومنتیشنی بخونه، ولی به هر حال به جای این کارا میتونید راحت بیاید این تو سرچ بکنید و جوابتون رو شاید مثلا کمتر از 30 ثانیه یه دقیقه بتونید بگیرید. حالا چه کاربردی تو زمینه اپلای میتونه برامون داشته باشه؟ یه مثال براتون بزنم اینجا براش نوشتم که یک متن ایمیل برام بنویس، من یه دانشجو مثلا مهندس عمران هستم، جی پی ام اینقدر، نمره زبانم اینقدره و ریسرچ اینترست منم تو این زمینه تو مهندسی عمران هستش. میبینید که یه متن ایمیل خیلی به نسبت میتونم بگم طولانی برام نوشته، اما به عنوان شروع متن خوبیه. کسایی که هیچ ایده‌ای ندارن چطوری میتونن متن ایمیل بنویسن برای اپلای کردن، میتونن از این قضیه استفاده بکنن. یا اصلا کلا هر متن ایمیلی، شما مثلا فرض کنید که خیلی عجله دارید، حتی من خودم یک دو بار مقابلتش استفاده کردم این روزهای اخیر، خیلی عجله دارید و خیلی فرصت ندارید فکر بکنید، یا اینکه اگه مثلا کارتون جوری که در طول روز تعداد زیادی ایمیل میگیرید و مجبور بهشون جواب بدید، چت جی پی تی میتونه خیلی کمک بکنه. شما کافیه برید براش بنویسید که من یه ایمیل میخوام به این قضیه به این فرد مثلا بزنم، به رئیسم، و موضوعش هم اینه، مثلا نمیخوام بیام به میتینگ یا میتینگو دیر میام. خیلی راحت یه متن خیلی فرمال براتون مینویسه و خیلی هم گرامرش هم استاندارده و حتی شاید خود نیتیو و کسی که مثلا کلی سالا زبان خونده نتونه اونقدر متن خوب بنویسه. یه کاربرد دیگه تو بحث آکادمیک هستش، بحثای مقاله نویسی. مثلا من ابسترکت مقاله که میخواستم چند هفته پیش سابمیت بکنم رو از چت جی پی تی کمک گرفتم، گفتم که آقا یه ابسترکت برام بنویس راجع به resilience quantification in مثلا infrastructure in transportation infrastructure، این صورت موضوعی که دارم کار میکنم، و یک در واقع یک شروع خیلی خوبی چت جی پی تی به من داد، یه چند پاراگراف به هم داد و حدود 10-12 جمله بود که من اونو خوندم، خودم اول از همه جاجمنت خودم رو هم آوردم وسط و یه سری جملاتش اصلاح کردم، یه سری رو حذف کردم، یه سری چیزای دیگه اضافه کردم، ولی به عنوان شروع کمک خیلی خوبی به من کرد. یعنی اگه می‌خواستم خودم اون ابسترکت رو بنویسم شاید دو روز طول می‌کشید، شاید مثلا پیپرهای دیگه ای رو نگاه می‌کردم، ولی خب استفاده از چت جی پی تی به من کمک کرد که اون حداقل اون استراکچر اولیه رو داشته باشم برای کار دیگه، وقتم راجع به موارد دیگه نره، فقط اصلاحش بکنم و بفرستم حالا برای استادم که حالا سابمیتم کرده چند روز مثلا. راجع به کارهای دیگه هم میشه کمک گرفت، مثلا اینتروداکشن بخوایم براتون بنویسی، اصلا کلا راجع به یه موضوعی به شما یه ریویو بده. مثلا شما در یه موضوعی رو تازه شروع می‌کنید دیگه، یه ریویو مثلا 1000 کلمه‌ای 2000 کلمه‌ای برام بنویس راجع به فلان موضوع، من می‌خوام آشنا بشم باهاش. راجع به SOP میتونید کمک بگیرید، CV میتونید کمک بگیرید، نمی‌دونم کاور لتر، همه اینا رو براتون می‌نویسه. منتها هر وقت می‌خواید مثلا به چت جی پی تی بگید یه کاری براتون انجام بده، خیلی بستگی داره که اون سوالی که ازش می‌پرسید چقدر دقیق باشه. هر چقدر اون سوالی که ازش می‌پرسید، اون پرامپتی که اصطلاحاً براش می‌نویسید دقیق‌تر باشه، دیتیل بیشتری توش داشته باشه، اون چت جی پی تی هم جواب بهتری بهتون میتونه بده و خب مسلما شما هم نتیجه بهتری و سریعتری میگیرید دیگه. آخرین کاربردی هم که میخوام بهتون بگم راجع به بحثای کامپیوتری و کدزنی و یادگیری نرم افزار هست. مثلا شما خیلی راحت میتونید یک سوال پایتون، سوال مطلب، اما اصلا سوال نرم افزار رو ازش بپرسید. مثلا یه مثال اینجا براتون گذاشتم، ازش فکر کنم پرسیدن که چطوری میشه فونت لجند های نمودار های پایتون رو عوض کرد. فونت لجند، اون لجند راهنمایی هستش که تو نمودارا میذارن، مثلا رنگ آبی مال این چیزه، رنگ قرمز مال اون چیزه، اون فونت اون نوشته ها رو چطوری میشه عوض کرد. اینو خب خیلی مثلا میشد، من حالا کاری که قبلا میکردم اینکه تو گوگل سرچ میکردم، بعد وارد سایت های مثل استک اوورفلو میشدم یا سایت های آموزش پایتون، ولی خب خوندن اونها وقت میگیره. حالا این مثالی هم که زدم خیلی مثال ساده ای، گاهی وقتا مثال ها خیلی پیچیده میشه و واقعا خوندن اون سایت های کدزنی و اون سایت های آموزش کد و اون فروم اصطلاحا اون انجمن های کدزنی، اینا واقعا وقتگیره و گاهی وقتا اصلا به نتیجه نمیرسیدم، ولی اینجا خیلی راحت ظرف یه دقیقه شما میتونید به نتیجه برسید. یا مثلا ارور کدتون رو میتونه راحت بگیره. حالا یه مثال دیگه براتون گذاشتم اینجا یه لوپ خیلی ساده توی پایتون نوشتم که گفتم آقا مثلا فور از اینجا تا اینجا برای 1 تا 10 مثلا آی ضرب در آی رو بهم نشون بده. منتها غلطی که این کد داره اینه که مثلا براکت نباید برای دستور رنج باشه، باید پرانتز باشه. حالا این یه مثال خیلی ساده است، شما میتونید یه بخش گنده تری از کدتون رو بذارید توش و بهش بگید که ایراد اون کد چیه. کلایتون باشه با شیفت و اینتر هم میتونید خط بعدی بیاید و چند خط بنویسید. و اینکه حالا نه فقط تو پایتون و اینا، مثلا تو اکسل، این یه مثالی بود که واقعا چند روز پیش خودم استفاده کردم. استفاده که من می‌خواستم بکنم چند روز پیش چی بود که توی ستونی از اعداد تو اکسل داشتم، مثلا 0 1 2 3 همچی چیزی، کلی اعداد ولی مختلف دیگه، مثلا 5 تا 0 بود، 10 تا 1 بود، همچی چیزی، و دیتاش هم خیلی زیاد، فکر کنم 720 تا عدد بود تو اون ستون، اینجوری بود که نمی‌شد مثلا دستی شمرده شد. و من می‌خواستم که ببینم که مثلا چند تا 1 تو اون ستون وجود داره، چند تا 2 تو اون ستون وجود داره، فراوانی‌ها رو بشمارم به این صورت. و کاری که می‌خواستم دستورش البته نمی‌دونستم باید چیکار کنم، اول از همه چیزی به ذهن نرسید، از
مموری خودم و حافظه خودم نداشتم چیزی، گفتم چیکار کنم بیام تو چت جی پی تی بنویسم. خیلی راحت نوشتم آقا چطوری میتونم تعداد اعداد یک ستون رو بشمارم، یک عدد خاص رو توی یک ستون بشمارم، که خیلی راحت برام آموزش شد و سریع اومدم اون رو کپی پیست کردم و توی در واقع اکسل استفاده کردم. حالا کاربردهای دیگه، مثلا شما میتونید انواع اقسام نرم افزارها رو اگه گیر کردید توش یاد بگیرید، مثلا نرم افزار مهندسی تخصصی، یا اصلا کلا میتونه بهتون نرم افزار هم پیشنهاد بکنه. مثلا شما، من یه بار چند روز پیش رفتم پرسیدم دادم که به عنوان مهندس سازه چه نرم افزارهایی نیاز من بلد باشم، و یه لیست از نرم افزار آورد، گفت مثلا سپ رو بهتر بلد باشین، نمیدونم فلان نرم افزار رو، نمیدونم ای تبز و اینا، مثلا رو بچه عمرانی باش آشنا هستن. کلا میتونید تو فیلد خودتون ازش نظر بپرسید که آقا مثلا شما مهندس شیمی هستید، مهندس برق هستید، بیزینس اسکول میخواید به چه چیزایی بلد باشید، چیکار بکنید، از کجا یاد بگیرید، بهتون رفرنس معرفی بکنه. کلا هر چیزی که اصلا خیلی کاربردش واقعا عجیب غریبه، و من حالا مثالایی که براتون زدم خیلی ساده هستش، ولی اون بیس کار رو بهتون نشون دادم که کلا چطوری میتونید از پایین شروع کنید برید بالا باهاش. خب یه کاربرد عجیب دیگه ای هم که داره اینه که شما میتونید افزونش رو برای گوگل نصب بکنید، گوگل کروم یا مثلا جیمیلتون نصب بکنید. افزونم همون اد آنز هستش دیگه، به صورت اکستنشن روی کرومتون نصب میشه. حالا اکستنشن مثلا اکستنشن های مختلف، مثل گرامرلی چطوری شما استفاده میکنید، یه اکستنشن کوچولون بالا هستش دیگه، این رو هم میتونید نصب بکنید. به این صورت که وقتی که مثلا روی گوگل نصب بکنید، گوگل کروم نصب بکنید، روی سرچتون بخواد بیاد، اینطوری که شما بای دیفالت توی گوگل که دارید سرچ میکنید، اون گوشه سمت راست هم چت جی پی تی رو بهتون نشون میده، اونم باهاتون حرف میزنه و مینویسه. یعنی شما میتونید هم نتیجه سرچ گوگل رو ببینید، هم نتیجه چت جی پی تی رو. یا یه افزونه دیگه ای که هست، خیلی من استفاده کردم چند روز پیش، روی جیمیلتون نصب میشه، و شما بخواید یه جواب ایمیلی به یه طرف بدید، دیگه اصلا لازم نیست برید همون متن رو بنویسید برید توی چت جی پی تی یا سایتش رو بالا بیارید لود بشه فلان اینا، همونجا تو اون افزونه جیمیل می‌نویسید که آقا مثلا یه جواب مثبت به این ایمیل برام بده، و اون جواب مثبت رو مثلا براتون می‌نویسه. حالا می‌خواد یه جواب منفی بده، یه سوال از طرف بپرسه، کلا اینطوریه که خود متن ایمیلی که اون طرف داده رو می‌خونه، جوابش اون چیزی که مد نظر شما هست رو هم می‌خونه و جواب رو براتون می‌نویسه. شما مثلا حالا کافیه بخواید یه سری ادیتای مثلا ریز بکنید. در مورد زبان فارسی هم که صحبت کردن، زبان فارسی هم پشتیبانی میکنه و خیلی راحت میتونید سوالای، حالا بعید میدونم حالا خیلی بخوان سوال فارسی ازش بپرسن، ولی حالا به هر حال خیلی جالبه که زبان فارسی هم داره و خیلی با حالا گرامر، با قواعد فارسی خوب، با دستور زبان فارسی خوب هم صحبت میکنه. یعنی نزدیکترین چیزی که دیده بودیم راجع به این قضیه گوگل ترنسلیت بود، که اون مثلا خب ترجمه‌اش بد بود، حالا زمانی که من استفاده میکردم ازش خیلی ترجمه دقیقی نمیداد، جملاتش مشکل داشت، و اینکه ولی اینجا مثلا واقعا شگفت انگیزه اونجوری که این خوب میتونه بنویسه و کلا توضیح بده بهتون. خب این بود کاربردهای چت جی پی تی. این چند وقتی که اومده خیلی سر صدا کرده و خیلی دارن راجع بهش صحبت میکنن، خیلی‌ها موافق این قضیه هستن که آقا چت جی پی تی رو باید همگان بتونن استفاده بکنن. چطور؟ مثلا میان حالا مثال میزنن دیگه، میگن که ما مثلا گرامرلی استفاده میکنیم، از نرم افزار نمیدونم گرامرلی و نرم افزار پرافریز و اینا استفاده میکنیم، متنمون رو بهتر میکنیم، چت جی پی تی هم باید مثلا کنارش باشه و اونم به عنوان یه ابزار دیگه باید خودمون رو عادت بدیم استفاده بکنیم و یاد باید بگیم که چطور خوب ازشون استفاده کنیم به این صورت. اما مخالفای سرسختی همین چت جی پی تی داره. خیلی از دانشگاه ها اومدن سوال های مثلا آزمون پزشکی یا آزمون های بیزینس رو بهش دادن، آزمون های وکالت رو بهش دادن، و چت جی پی تی با نمره مثلا بی پلاس، ای ماینس تونستون امتحانا رو پاس بکنه. و خب این یه سری نگرانی ها هم وجود آورده دیگه. مثلا فرض کنید شما پزشکی که نمیدونم امتحاناشو بیاد با چت جی پی تی پاس بکنه، خب دیگه پزشکی میشه، تشخیص نمیتونه بده. کلا یه دیبیت، یه مناظره خیلی سنگینی راجع به این قضیه تو دنیا هست. یه عده خیلی سرسخت میگن آره، یه عده میگن نه. خیلی جاها اصلا بند شده، تو خیلی از مدارس، خیلی از دانشگاه‌ها این ممنوع شده استفادهش. حتی یه سری نرم افزاری به وجود اومده که دیتکت میکنن، کشف میکنن اگه این متن توسط ربات نوشته باشه، اگه این مثلا این تکست AI جنریتد باشه اصطلاحاً. کلا دنیای عجیبی اون بیرون. باید ببینیم که این بحث AI و تکنولوژی و اینا کجا میره. مهم اینه که فقط ما بتونیم حالا توی این هدف کار خودمون، بحث اپلای و زبان انگلیسی و حالا زندگی‌های روزمره‌ای که داریم، بتونیم از این تکنولوژی که هستش استفاده بکنیم. چطور از گوگل استفاده می‌کنیم، چطور از موبایل استفاده می‌کنیم. همین چیزا 50 سال پیش شاید باوری سخت بود، مثلا به یه نفر بگی که آقا یه سایتی میاد آینده، شما 4 تا جمله رو سرچ می‌کنی بهت مثلا 1000 تا نتیجه نشون میده، به جای اینکه بری مثلا 50 تا کتاب بخونی. برای یک انسان مثلا 50 سال پیش این باورش خیلی سخت بود، انسان 100 سال پیش باورش خیلی سخت بود. الان احساس میکنم تو همون مرحله هستیم دیگه، یه سری چیزایی داره میاد که برای انسان الان خورده باورش سخته، ولی خب دیگه به هر حال دیگه این تکنولوژی آینده هستش و خوب و بدش رو باید ببینیم چه اتفاقی میفته، و خب باید مواظب باشیم تو استفاده ازش.
خیلی ممنون که این ویدیو رو دیدید. اگه ویدیو رو دوست داشتید خیلی خوشحال میشم که ویدیو رو لایک بکنید، سابسکرایب هم یادتون نره. تو کامنت ها هم برام بنویسید که آیا تا الان تونستید از چت جی پی تی توی ایران استفاده بکنید یا نه. اگه آره نظرتون رو برام بنویسید که تجربتون چطوری بوده. خیلی ممنون، تو ویدیو بعدی میبینمتون. خدا نگهدار.